سلام دوستای عزیز، با امید زی که همه شما جور و صحتمند باشین با همه اعضای خانواده‌تان. خوش آمدین به برنامه نگینه‌ها با من مهناز عالم. بسیار خوشحال هستم که میهمان خانه های شما شدیم امروز روز دوشنبه مارچ اول سال 2021. در این برنامه ما راجع به چیزای جالب صحبت میکنیم، چیزای جالبه که حتما شما که بشنوین بگین که راستی نمی دختر راست میگه، اما من هیچ وقت راجع به این مسئله فکر نکرده بودم. اولین بخش ما راجع به زیست که کدام باورها ما را دچار استرس میکند و چی تشویش‌های ما میکنیم که ما را باز دچار استرس میکند. بخش دوم ما راجع به زیست که ما چرا باید از شخصیت خود نگاه کنیم و فقط از خاطر خوشی‌های دیگران شخصیت خود تغییر ندیم. و در بخش آخر خود میخوایم که براتون راجع به رسمی این هفته برنامه نگینه‌ها بگویم که بسیار قسمی که میبینید یک رسمک قندول است. برنامه خودمون یک برنامه امروز آغاز میکنیم. بخش اول ما راجع به زیست که کدام باورها ما را دچار استرس میکنه. من زیاد خوش دارم که راجع به چیزایی که به حالت روانی ما ربط داره حرف بزنم در این برنامه. چرا؟ از خاطر که در این وقت نوجوانی بسیار چیزای جالب میشه در مغز ما و در زندگی ما و با فرای نو و جالب مقابل میشیم و در این وقت که وقت نموی ماست که کلان شده میریم بعض عادتهای ما تغییر میکنند و من خوش دارم که نمی چیزا را براتون بگویم که بفهمین که خب من اگه این گپ شوم من چی کنم و اگه این گپ شوم من چی کنم. خب اولین باور، وقتی که یک چیز بد میشه شما بدترش میسازید. فرض کنین که یک امتحانتانه در یک امتحان شما ناکام میشین. البته گپ خوشایند نیست، اما شما چطور این را بدتر میسازید برای خود؟ چطور این ناکام شدن بیخی مثل زار و برستان میسازید؟ میشینین در کنج گریان میکنین به جای ازی که استاد شوین به پای خود و برین درستانه بخورین تا که در امتحان آینده ناکام نشین. و این یک نصیحت است برای همه شما دوستای عزیز. وقتی که یک گپ خراب شد در زندگیتان بدتر نسازین. اگه گریان کردین یک کم خیر است، اما باز که تیر شد در زندگی میتونی بهتر بسازی. صبح روز جدید است و اگه او گپ 10 بجه صبح شد خیر ساعت بعد یک ساعت جدید است. من تو خوشتان فکر کنم. دومین باور که شما را دچار استرس میکنه چی است؟ که چانس یک چیز بسیار کوچک میباشه در زندگیتان و شما بسیار احتمال کم است که نمی گپ در زندگیتان شود، اما شما فکر میکنید که حتما شما با این مشکل مقابل میشید. یک مثال میگم، کرونا آمد و ما در خانه موندیم. قسمه که میفهمید شما میبینید که در 60,000 70,000 نفر 3% اگر کرونا داشته باشن و شما حتما فکر میکنید که شما رو کرونا میگیره. یعنی خودش یک استرس است. نکنین استرس. احتمال یک چیز بسیار کم میباشه در زندگیتان. چرا باید است که فکر کنید که چانسش خوب صحیح 1000-2000% نیست. آرام باشید در زندگی، راحت باشید و استرس نکنید. چیزای خورده که احتمالش کم است بسیار زیاد راجبش تشویش نکنید، چرا که بسیار چانس کم است که شما امروز این مشکلات روبرو شوید. سومین باور، وقتی که شما بسیار زیاد یک چیز را
مبالغه میکنین. صحیح گفتم؟ خیلی صحیح گفتم. مبالغه میکنین و این معنیش چیست که این یک گپ شده، این یک گپ که کوچک شده و قدر گپ کلان ببخشید نشده، شما بسیار زیاد رسوایی چیزا میکنین. فرض کنین که راجع به یک چیز یک کمک کار هستین، اینقدر حسابتون خراب است که هیچ پرسان نکنین. یگان تایم ما که در انگلیسی دو میزنیم که این کار بسیار غلط است و اعصاب خرابی میکنیم و با صدای بلند صحبت میکنیم. نه، شما باید با یک صدای خوب صحبت کنین. اگر راجع به یک چیز اعصابتان خراب است که خدا نکنه، اما اگر اعصابتان خراب بود، یک قسم دیگه گپایتان شکل بدین. دو نزنین که کل چیز دو خراب میکنه، مخصوصا وقتی که مادر پدرتان گوش میکنه. دو نزنین. اگر بیخی اعصابتان خراب بود، یگان دو کدم فکرتان میزینه خب تیر میشه، اما خوبتر کلمات خراب استفاده نکنین. اما با زبانتان کلمه را نگوین که کلگی بشنون، از خاطر که بسیار معنای بد است دو گپا. شاید ما در مکتب بشنویم، شاید در روی سرک بشنویم، شاید در تلویزیون بشنویم، اما ما خب معنای زو گپ نمیفهمیم، فقط به دان ما میایه. وقتی که یک گپ معنایش نمیفهمیم نگویم. خب کل گپایی که گفتم آخر سر چیز مبالغه کردن. یک گپ بسیار خورد است، بسیار یک گپ کلان با دیگران معرفی نکنید. مثلا تلفنتان یک جاش ختم میشه، یکی رو میگی که الله تلفن من قدر شکسته که یارم تو پارچه شده، من باید از یک تلفن دیگه بگیرم. او بابا یک خط است، این شد دیگه، خلاص شد. این که یک خط است، چی در تلفنتان خط باشه نباشه، خلاص دیگه. وقتی که شما در زندگی مقایسه میکنین، مسابقه میکنین و حسادت میکنین، اینمی چیزا شما را دچار استرس میکنن. با دیگران خودم مقایسه میکنین که وی خدا کالای زیر بیبی، کاش که ما کالا میداشتم. یا مسابقه میکنین که نمرای زی چقدر بلند است، ما باید نمرای من بلند کنم. چرا نمرای من بلند نیست؟ من چی کمی دارم؟ اینو چیزم ری کالا و حسادت میکنین که خدایا چی کالای مقبول داره، ما به این چیزا ضرورت دارم، من باید از به حق خود دفاع کنم که من نتر حسادت گپ. این گپم غلط بود، اما خیر. حسادت نکنین با دیگران که نمی خودش یک استرس است براتون. وقتی که همراه دیگران خود مقایسه میکنین، این کار خوب نیست. و در بخش دوم براتون میگم که ما چرا نباید مقایسه کنین خود همراه دیگران، اما میگم تا در این بخش که استرس نکنین راجبش. و اگر مسابقه میکنین، رقابت سالم داشته باشین، نه رقابت بسیار ناسالم که شما را دچار بسیار مشکلات میسازه در زندگی، که شما زد از اون نفر کارهایی که هیچ در فکر آدم نمیایه انجام میدین. وقتی که در یک زندگی بی هدف داشته باشین و در زندگیتان یک پلان نداشته باشین، اینمی هم برتان یک استرس می باشد. وقتی که نمیفهمین که کدام طریق پیش ببرین زندگی را، وقتی که رایتان بسیار توته است، از این نگاه میگم که به یک جای زندگی میرسی با زیران میمونی که من چی کنم حالا. قطع میشه رای زندگیتان، باید از همه روان باشه. از این نگاه میگم که کل چیزایتان پلان باشه و بفهمین که کدام کار را چی وقت کنید. وقتی که شما خود بیچاره میدانین و
فکر میکنین که دیگه چانس به زندگی نیست، این هم شما رو دچار استرس میکنه. ما فکر میکنیم که خو اینمی بدی شده از زندگی ما، زندگیم خلاص است دیگه، خلاص است. نشده خلاص. زندگی طولانی ما نوجوانا در پیشوی خود داریم و این کلانای ما کلان هستن، اما زندگیشون ختم نشده. البته ای در دست ما نیسته که ما چی وقت میماریم، به دست خداوند است. اما فنم قدر وقتی که زندگی داده شدیم ما باید سوء استفاده کنیم. از این نگاه میگم که بدی شد خود روز بعدیش کل چیز تغییر بدیم. من گپ میگم شاید سر کلانای ما باید بخوره، اما حقیقت است دیگه. یگان تا از بزرگای ما رو میبینین خود پیر میدانن. اگه پیر شدین معنای این نیست که زندگی تان ختم شده. اگه جگر خونی شده در زندگیتان و یا خوش نیستین امرای چهره تان، این معنای این نیست که زندگی ختم شده. برنامه که دارین شکر کنین، خوش باشین، سر خود افتخار کنین. و من شما رو نمیخوایم معلومی بتم بزرگای عزیزم، من فقط میخوایم بگویم که سر خود افتخار کنین و تشویش نکنین که چند سال هستین، رویتان خط داره یا اندامتان. و من این چیز برای نوجوانای عزیز میگم که اگر شما کدام جایتان اوگار شده بسیار خراب که فکر میکنین سر چهرهتان تاثیر میکنه یا یک گپ بسیار خراب شده در زندگیتان، تشویش نکنین راجبش. تیر شد، زندگی هنوزم ادامه داره. خوش باشین، شاد باشین در زندگی. So in the first part of my show, I'd like to talk about beliefs that stress you. What makes you so stressed in life that you just can't take it anymore? Now, you might be wondering, why do you talk so much about mental health on the Neginaha show? It's because we teens and kids out there, we have a long life ahead of us. And during the years of being a teen and a youngster to the world, many things will happen to us. We are continuing to grow. And just like our bodies are growing, our hormones are changing, and also our behaviors are changing. So it's good to know what to do during that time, what kind of personality we should have, and etc. So I'm going to share with you some beliefs that stress you, and I want to share these beliefs with you so that you know what to stop worrying about. The first one, when something difficult happens, you make it worse. Let me put out an example for you. You fail a test and you get like a 50 on it. 50 is usually the mark that fails us. And you're not happy about it. It's already not the greatest thing to happen in someone's life. But how do you make it worse? You sit in the corner of your room and you just cry, and you get so upset, like, oh my God, why did I get to fail on this test? But you shouldn't be doing that. When you got that test and you failed it, a couple tears were fine. They were normal. Obviously, if you get a test and you see that you failed it, it's not the greatest feeling in the world. But instead, you should have done something that is going to change it completely. And yes, a couple tears were fine. It's moved on. Now, for the next test, what am I going to do? I'm going to study so I get a better grade. This is a very good approach to it. Not sitting in the corner of your room and crying, because that is going to make you so stressed. The next thing that is going to make you very stressed in life is that you take something that chance is so little and you turn it into the biggest thing in the world. And you think that is just gonna happen to you no matter what, when the chance is so little. Let me give you an example.
For example, like 70,000 people are tested for COVID every single day. And it's usually around 2 to 3% that test positive. And you think that you are 100% going to get COVID, no matter what happens in the world. Dude, it's only 2 to 3%. Relax. You need to take care of yourself, but it's not like it's going to happen to you no matter what. The next thing, over-exaggerating. Oh my God, this is something that we do a lot. Let me give you an example. Your phone is scratched, just a little scratch. And you tell someone on the phone, oh my God, my phone is so, like, it broke, it's terrible. I need to get a new one. There's scratches everywhere when there's really just a scratch on your phone. It's done, it's over with, it's fine. Maybe you could get it repaired. You don't need to buy a new phone. It's not like the biggest scratch in the world. Don't over-exaggerate, because it's going to make your life a lot more difficult. You see that the salt in a dish is very little, and you say, oh my God, there's no salt in there. It's not like it's no salt. There is some salt. The next example. The next thing that is going to make you stress, the next belief, when you compare in life with others, when you have competition with others, and when you are jealous. You look at someone and you're like, wow, she has or he has such good clothing. And you look at your own clothes and you're like, oh my God, my clothes aren't that nice. Or you see that someone got a really good mark on a test, and you're like, wow, she or he got 100. I should get that. Why can't I get that? Why can't I get them? What am I less of her or him? Or sometimes you're so jealous of another person. Don't do that, because those three things are gonna make you so stressed in life. When you look at someone, or you see something and you're like, why don't I have this? Why can't I do this? What do I need to be this? Or you try to do competition with them. Of course, healthy competition is one thing. Healthy competition is when both people in the competition, or no matter how many people are in the competition, they're going in a very smooth way and they treat each other very well, and it's not like they're enemies. But when you have unhealthy competition with others, it's not going to be a good story. And when you're jealous of others, I find that probably makes you the most stressed, because you want something that others have so badly, but you can't get it. You're so jealous of that. Don't be jealous of others, and don't have competition with others, and don't compare yourself with others. When you don't have a goal in life and you don't have a plan in life, your life's going to be very, very jumbled up, and you're going to be very stressed. When the path you're taking is injured, by this I mean there are parts of the path that are broken from each other. So you go to you start taking that road, and then you stop, and then you continue, and then you stop. Your road is basically cutting out. That's not good in life. You need to have a smooth road ahead of you, and that shows to you that you have a plan in life. You have a goal in life, because a life without a goal and a plan is going to make you very, very stressed. When you think that there is no chance for change, that you are unfortunate in life, that also makes you stressed. My friends, when something bad happens in your life, there's always a chance to redeem yourself and to continue life. Because we teens and kids out there, we have a long life ahead of us. Okay? If something bad happens in life, we can let it go.
we need to think about the future. And I want to say something to all the adults out there, and I don't want to insult you, but this is my opinion. Sometimes I see our adults or older teens so upset about how they look or what's happened in their life. But be proud for who you are. Life's not over yet. Remember that, Allah subhanahu wa ta'ala chooses when we die, and our fate is in Allah subhanahu wa ta'ala's hands. So life's not done yet. You always have a chance to redeem yourself. Sometimes adults say, oh my God, I'm so old. I look so old. This part of me is not pretty. This part of me is not good looking, or something terrible has happened in my life. My life's over. And kids do that too. I'm not saying it's just adults, but kids do that too. But don't do it. It's going to make you stressed in life. Be happy in life. And this is to all the kids out there who have an injury or may look different from others. Don't put yourself down from others. Be strong and happy for who you are. That's all I can say. Now I'm going to take a short break and I'll be right back. برگشتیم از وقفه دوست عزیز و این بخش ما راجع به شخصیت ماست و ما راجع به گپ میزنیم که ما نباید از کوشش کنیم تا دیگران را خوش بسازیم از خود و شخصیت خود تغییر بدیم از خاطر زود. این یک بخش بسیار اساس است. از خاطر ما چندین نفرهای نمیشناسم که بیخی خود تغییر دادن فقط که در جامعه یک جای خوب پیدا کنن. از این نگاه میگم که تمام چیزایی که بهش علاقمندی داره واره یک طرف ماند و رها کرد تا که مثل دیگر نفر آور شوند و در زندگی امر دیگر را خوب باشند. لطفاً کوشش نکنیم تا که دیگران را از خود خوش بسازین. البته کار خوب است وقتی که یک خوبی میکنین به یک شخص و خوش میشن و عقل نظر دارن زندگیتان که هفته بعد بخیر راجع به قبول کردن نظر و نصیحت چیزا حرف میزنیم. ما در این بخش میخوایم راجع به خودتان گپ بزنیم. یگان وقت ما یگان کارای این کلمات استفاده میکنیم دیوانگی میکنیم متوجه شدم مایکم یک ذره چیز متوجه میشیم که متوجه نه مایکم بود ببخشید. شما یگان کارای دیوانگی میکنین که هیچ وقت در فکرتان نامده بود اما از خاطر این کارا را میکنین. چرا؟ از خاطر میخواین که یک کسی را ازتان خوش بسازین تا که در این گروهشان جا پیدا کنین یا به صفت دوستشان قبول شوین. نکنین. فقط یک تای شما هستین در تمام دنیا. شاید 1000 دانه مهناز باشه در این دنیا. من این گپ بر خود میگم. شاید 1000 دانه مهناز در این دنیا باشه. شاید یگان تاش هم قدم سنم باشن. شاید یگان تاش مثل مواره مویای نسواری داشته باشن اما مثل مواره فکر نمیکنن. شاید چیزی که من خوش میایه واره خوششان نبیایه. شاید یک مهناز باشه وام 13 ساله باشه در این دنیا، وام حرف زدن زیاد خوش داشته باشه اما بیخی یک نظر دیگه داشته باشه راجع به زندگی و زندگی خود دیگه قسم پیش ببره. شما یک تاستین در این دنیا، فقط این گپ فراموش نکنین. وقتی که دیگران را از خود خوش میسازین، از خاطر شخصیتتان میگم که مثلا یک گروه اشتکاست در مکتب که زیاد رپخانی میکنن و زیاد رقص میکنن اما شما قدر خوشتان نمیایم،
دیگه کس نیست در مکتب میخواین امرشون در بینشون جا پیدا کنی و دوستشان شوی و اگر ازتان خوش شوه معنی از این نیست که شما خودتان میشین، شخصیت خود نو پیدا میکنین. البته یکان تا هستین که یک دوست پیدا میکنین شخصیتشان کامل میشه و گپای میشه در زندگیشان که وره خوشبخت میسازه، اما یکان وقت شخصیت خود که از دست میته مردم و طفلا و هر کس که باشه از خاطر زی از دست میتن که میخواین دیگران رو خوش بسازن. یک مشکل وجود می داشته باشه در زندگیتان وقته که دیگران از شما خوش هستن و شما دیگران رو خوش میسازین اما خودتان از خود خوش نیستین، خودتان در جایی که میخواین باشین نیستین، کارهایی که بهش علاقه‌مندی دارین نمیکنین و شخصیت خود کاملا از دست دادین. از اون خاطر دوستای عزیز افتخار کنین سر زی که شما کی هستین. البته کاپی نکنین دیگران را مثل دیگران و حال خود نسازین، از خاطر که فقط یک تایتان است زندگی در تمام دنیا. و یک گپ براتون میگم که اگر خود شما از نگاه شخصیتتان از دست بتین شما بی‌معنا میباشه نام داشتن، از خاطر که هر شخصیت یک ارزش هم داره. این بخش کوتاهی بودم و من حالا طولانی ترش میسازم. ما یک وقت بود دوستای عزیز که قدر دوست نداشتم در مکتب. یگانه دوستای والدینم بود، فامیلم بود و قدر دوست نداشتم دیگه در مکتب. من زیاد راجع به زید صحبت میکنم و یک وقت رسیده بود بسیار خطرکیم که من کاملا از یادم رفته بود که من چه قسم شخصیت دارم، از خاطر که امروی هر کس کوشش کردم که دوست شم. هر کس که نو می آمد در مکتب، هر کس که در صنفم بود کوشش کردم که امرویشن دوست شم. یگان تا می بودن که زیاد ورزش میکردن، من ورزش کردن شروع کردم. یگان تا می بودن که خواندن میخواندن، من کمک سر خواندن شروع کردم. یگان تا بودن که رقص میکردن، ما هم رقص شروع کردم. جیمناستیک خواهید در عمرم نتانستیم و نمیکنم هم از خاطر خوشم نمیایه. هر چقدر کوشش کردیم بهتر سرم خنده کردن. گپ سریزیست که هیچ کس مثل ما وره نبود تا که من یک روز رفتم پیش مادر و پدر جانم و من واره گفتم که هیچ کس مثل ما وره نیست. من چی کنم؟ در مکتب چی کنم؟ من دوست ندارم، هیچ کس نیست که ساعتای نال چاشت خودم مرشان تیر کنم. گفتن که حالا وقت خود ترکیتان است، وقت است که کلگی در عیش خود است و کارای میکنین که برای خودشان خوشایند باشه. تمام یک چیزی را پیدا کن در زندگیت که تو را خوش میسازه و اون مورد بهترین دوستت بساز تا که یک دوست خوب پیدا کنی که تا آخر زندگیت امرایت باشه. که یگان دوستای مادر و پدرم است که واقعا تا به حال امرایشان صحبت میکنن که بسیار ایره که من میبینم میگم که والا گپشان 100% حقیقت داره. وقتی که ما کلان شویم هوشیار شویم دوست خوب پیدا میکنیم و دوست خوب نصیبم میشه که مثل ما ورم میباشه. اما در این وقت خودترکی ما خب اگه دوست نداشته باشیم چیزی که زیاد علاقمندی دارین باش اونمو را دوست خود بسازیم. من بسیار زیاد نقاشی را قسمه که میفهمین خوش دارم، درس خواندن خوش دارم، کتاب خواندن خوش دارم. اونمو چیزا رو من دوست خود ساختم در مکتب. اگر کس همراهم صحبت نمیکرد خب خیر است، من همراهشان خوب گپ میزدم. حالا که در یک صنف قرار دارم که یک ذره کلانتر شاگردانم خدا همراهم خوب رویه میکنین، اما قسم نیستن که 24 ساعت همراه ما باشن. وقتی که در
کارهایی که زیاد خوش دارن مصروف می باشن. مثلا ما زیاد فوتبال خوش دارن، من خوش ندارم. من میشینم در کنجک کتاب میخوانم یا رسامی میکنم. من در ساعتای چاش خوش دارم که یک دق از هوای تازه لذت ببرم، یگان سو قدم میزنم یا امرای مادر پدر خود صحبت میکنم. البته اگر کار نداشته باشن زیاد در کار خود یا ساعت لنجشان باشه دیگه، این یگان کارهایی است که میتونیم کنیم. شخصیت خود از خاطر دیگه کسا از دست نتین، از خاطر که کس پس زندگیتان میاد و پیدایش میکنیم. دوست هم اگر نباشه به صفت خوار قبولش کنید یا بیادر قبولش کنید، اونمون نفر خوب نصیبتان میشه. خب البته انگلیسی صحبت میکنیم. We're going to talk about being yourself and your personality because it is something that is very important. Don't aim to please others, okay? There might be a group of kids in your school that you really want to be friends with because you have no friends. Don't change yourself because of them. Don't do things that you don't want to because of them. Sometimes we do the craziest things in life that we can never imagine just to fit in. Don't do it. You have your own personality, okay? There's a problem in life when you are pleasing others and everyone else is happy with you, but you are not happy with yourself and you've completely lost your personality and you're just searching for who you are because you can't find it in you. You lost your personality. You lost everything that you were. Pleasing others doesn't mean being you. If others are happy of what you're doing, even if it's the craziest, like jumping off the roof or doing something you don't want to do, it doesn't mean that you're being yourself, okay? Your personality is completely different from others. There's only one of you in this entire world. Now, my name is Mehnaaz, and it's not the most common name, but there might be like 1,000 more Mehnaazes out there. And some of them might be the same age as me, some of them might be older, some of them might be younger, but none of them think the same as me. Just because you have someone's name doesn't mean that you think the same as them. So, you need to be proud for who you are and not lose your personality, okay? Just because you want to find a friend doesn't mean that you're going to have to pay the price of losing your personality. Because your personality is something that cannot be found everywhere in the world. There's only one of you. No one can change that unless Allah subhanahu wa ta'ala brings someone into the world who's completely like you. Now that happens very little in life. I want to share something, okay? And this is a little bit personal, but I still like to share it with others because it's good for them to learn from this story. I was a kid and I had no friends at school. And I tried everything to fit in with other people. Some people like to dance. I started dancing. Some people like to sing. I started singing. Some people liked to do gymnastics. And I tried that, and what did they do instead? They just laughed at me. And now, to this day, I've never liked gymnastics, and I will never like it because I just don't like it. And I don't plan on being a gymnast in the future. No one was like me. One day I went to my parents and I was like, I have no friends. What should I do? I've tried everything, but I can't find a good friend. And they said, there's only one of you in life. Turn your hobbies into your best friend. When you grow up, you will find a friend that will always be with you till the end of life. And I see them all the time now that they're talking with friends that they they have been talking to for years and they've known for years. Those are your true friends. Remember, my friends, that when you grow up, you become smarter. And you will find a friend that will always be with you. But it doesn't mean that you need to lose
all of your personality and your hobbies and your dreams just to fit in with others and become friends with others. Because there's only one of you. Don't lose your personality because it is such a precious thing in life. Once you lose it, you're just going to be searching for a way out of that terrible feeling of, who am I? So please, stay strong and be proud for who you are. حالا دوستای عزیز رسومی هفته نگینه را براتون نشان میدم و راجبش صحبت میکنیم که این یک سگک است. ما بسیار کم راجب حیوانات صحبت کردیم در پروگرامم، اما میخوایم بگویم که من بسیار سگکای چیچینک خوش دارم. مخصوصا سگک خورترک پامرینین که اینقدر کوچک است، قدر نرم است که بسیار خوشم میاد. و من به سالگری 13 بسیار یک سگک میخواستم، اما باز مادر پدرم برم گفتن دو چیزه که فکر من یک ذره راجبش تغییر کرد. هنوز میخوایم یک تا سگک، اما امکاناتش قدر نیست. الف، ما در یک بلدینگ زندگی میکنیم و داشتن یک ایوان بسیار سخت است. بلدینگ که باشی، یک آپارتمان. و دومش خانه با یک ایوان بی فرشته می باشه. و وقتی که خانه یک مسلمان بدون فرشته می باشه باز گپ خراب است. و اگر ما این سگک در بیرون بانیم، خب بالکی نیست دیگه، یخش میزنه بیچاره مریض میشه، ما نمیخوایم. از او خاطر ما فکر خودت تغییری دادم راجع به این مسئله، اما هنوز ما سگک رو خوش دارم. از او خاطر وقتی که امکاناتش نباشه دوستای عزیز، زیاد از مادر و پدرایتان اصرار نکنین که یک چیز را براتون بده، مثلا یک ایوان. البته یک سامان بازیش گرفته میتونین. او قسم که سامان بازی باشه مانشی نیست که فرشته نمی باشه، چون او سامان بازی است. اما وقتی که واقعا یک ایوان باشه در داخل خانه تان گپ خراب است. و به عزیزایی که یک تا ایوانک دارن در بیرون خانه، من میگم میتونه که خوب ازش نوازش بدین و بسیار خوشبخت هستین. اگر خوشتان اومد این رسومی لطفا لایک کنین در صفحه فیسبوک و اینستاگرام نگینها. This is the Neginaha drawing of the week that I'd like to talk to all you about. It is an adorable little puppy, as you can see. And as you all know, I love puppies. Well, you guys don't know that. My parents only know that. I want to share this to you all about me, that I love little doggies, especially when they're Pomeranians. They're so fluffy and they're little. I don't talk that much about animals on the show, honestly, but you know, I wanted to share something with you all. And for my 13th birthday, I really, really, really wanted a dog. Like, I really wanted it. And it was going to be an adorable little Pomeranian that's just about the size of my hand. But I couldn't get it. Why? My parents told me some things that changed my decision and my opinion about having animals in the house. The first, we live in an apartment, and it is very difficult to take care of an animal in such little room that we have. And the second thing is that houses with animals are without angels. And that's not a good thing for us Muslims. So if you live in a house, it might be a lot easier to take care of a pet because you could leave it outside and take care of it. However, when you're living in an apartment, it's not easy. And even if we leave the poor thing in the balcony, it might freeze and get sick. So it changed my opinion. And this is one thing I want to let you all know. Please don't force your parents into something that the chance is very low and it's going to be very difficult and there's just no way out of it. And to all of those amazing people out there who own houses and have little doggies in their backyard, you are very lucky. If you like this week's drawing, please like it on the Neginaha Facebook and Instagram page.
تشکر دوستای عزیز که همراه ما یکجا بودین تا آخر برنامه. لطفاً برنامه نگینه‌ها را هر دوشنبه شب ساعت 6 بجه از طریق تلویزیون جهانی امید 24 فراموش نکنین با همه برنامه‌های دیگر که در تلویزیون جهانی امید 24 پخش میشن. با خداوند میسپارمتان.